توتالیتاریسم از نگاه هانا آرنت. هانا آرنت فیلسوف مشهور آلمانی در کتاب برجسته خود توتالیتاریسم این واژه را اینگونه تشریح می کند: توتالیتاریسم با اتکاء به توده ها به قدرت می رسد ولی به زودی بر آنها فرمان می راند، ارتش خلقی ایجاد می کند و ابزار خشونت می سازد، ماشین شستشوی مغزی ایجاد می کند تا توده ها از هویت خود بیگانه شوند، گفتمان و اندیشه حذف شده و خشونت جایگزین آن می شود. توتالیتاریسم را نمی توان بدون ناسیونالیسم افراطی، ترور و تبلیغ در نظر گرفت. تبلیغاتی که می خواهد تصورات از پیش تعیین شده ای را جایگزین واقعیت کند. ابزار رسیدن به این نوع حکومت همواره دشمن تراشی، زندان و ترور است. از ویژگی های این حکومت وفاداری بیچون و چرا، نامحدود و دگرگون ناپذیر اعضایش است. در این نوع حکومت ها همواره اعتقاد بر این است که ایدئولوژی آنها در نهایت سراسر نوع بشر را در بر خواهد گرفت. در این رژیم خشم به شکل افراطی در جامعه پدیدار می شود. این رژیم ها می خواهند با ایجاد وحشت و سرکوب به تفاوت‌ها و تضادها پایان داده و جامعه یک دست ایجاد کنند که در نهایت به نژاد پرستی و ناسیونالیسم منتهی می شود. در این نوع رژیم ها در ظاهر و تبلیغات همه برابر و برادرند، در حالی که حقیقت تسلیم شدگی بخشی از جامعه در برابر بخش دیگر آن است. این نوع حکومت ها همواره به دنبال دشمن داخلی و خارجی هستند. در این حکومت نژاد پرستی بسیار بارز بوده و تعریف آنها از دموکراسی سرکوب و اعدام دشمنانشان است. در این نوع نظام دروغ و فساد همه‌گیر شده و به حقیقت جامعه تبدیل می شود. اما توتالیتاریسم تفکری همیشگی نیست. وقتی دستشان رو شود، شعارها کم رنگ می شوند و صدای ناقوس مرگ آنها نیز شنیده می شود. طرفدارانشان ریزش کرده و جامعه هویت حقیقی خود را کشف می کند و از مسخ شدگی رها می شود.